عزیز تلویزیون بهار درودهای گرم می‌سپارم. امروز من و همکار عزیزم فهیم دیندار در محفل بزرگداشت از کارکردهای شاعر و فرهنگی فرهیخته عزیزه جان عنایت قرار داریم که این محفل توسط هدیه فرهنگی افغان دنمارک یعنی گلخوشهای هنر برگزار شده است. فراموش نکنید که کار فهیم جان برجسته است برای اینکه نه تنها کمره ایدنت و رهبری از زمین عهده دارست. حالا شما رو دعوت میکنیم و جریان گزارش که اینجا تهیه شده است. سلطان طلبات تو بستی دروازه‌های دلم را شکستی پیمان یاری به قلبم ببستی با من پیوستی اعونم هست دورم اینجا با یاری دیگر نبلدم را سرشارم از آرزو تمنا خیال زیبا دوستان عزیز، مهمانان گرانقدر، خانم‌ها و آقایان، سلام نثارتان. عرض خیلی مقدم دارم خدمت همه شما عزیزان و بسیار خوشحالم که توفیق رفیق شد تا یک بار در خدمت شما سروران، فرهیختگان و عزیزانی که در سینه مردم آشنا و آراستگان راه علم و دانش گنجینه شفایی حضورتان را پرنور می‌خواهم. برنامه امروزی ما و مناسبت نیکوداشت از فرآورده‌های ادبی و فرهنگی بانوی بزرگوار بانو عزیزه عنایت را اندازی کردیم. اگرچه محفل ما چندان پر جمعیت و بزرگ نیست، ولی ارادت ما و رواداری ما نسبت به ایشان آسمانی است. باید گفت که اجر و پاداش این همه زحمات از سوی خداست و در خور اوست و مطابق شان انسان‌ها عمل می‌کند. تقدیر و سپاس انسان‌ها جایی نخواهد گرفت. تقدیر و سپاس انسان‌ها جایی را نخواهد گرفت، اما حرکت امروز ما یک حرکت نمادین بسیار مثبت است. ما مثبت می‌دانیمش. نیکوداشت از کار خالصانه و پرتلاش بانو عنایت عزیز را باید در خور تقدیر دانست و برای بانویی که در جامعه فرهنگی ما از جایگاه بالای برخوردار است باید تقدیر و عمل آمد. ما باید همیشه خواستار ترویج
نتیجه این اندیشه باید بود که انسانها را در زندگیشان مورد تکریم و تجلیل قرار دهیم، نه که خدا نکند زمانی که از دست ما رفت که باز در تعریف و تمجید بار واژه کم می‌آوریم و حتی اغراق و غلو می‌کنیم. یک بار دیگر تشریف آوری یک شما را خیلی مقدم میگم. بسیار خوشحال هستم که به همین بهانه بسیار خوب و عزیز باز هم ما شما زیر از این سقف جمع شدیم و یکی دیگه خدا ملاقات میکنیم. هیچ چیز شیرین‌تر و جالبتر بر ما شما در این دیار غربت که هم ما فامیلدار بی فامیل هستیم نیست. دیدن روی نازنین هر یک شما خواهران و برادران عزیز و نازنینم باور میکنیم که هر قدر زحمت را که ما کشیده باشیم یا هر قدر اتحادی ما کشیده باشیم و یا خستگی داشته باشیم، با دیدن یک لبخند شما واقعا ما انرژی میگیریم، انرژی مثبت میگیریم و ما تشویق میشیم که کارهای بهتر و خوبتر را انجام بدیم. گرچه گفتیم برنامه امشب ما بسیار یک محفل بسیار بزرگ، ظاهرا محفل بزرگ نیست، ولی ارادت ما و نیت ما و اخلاص ما نسبت به بانوی نازنین، بانوی بسیار پرکار که هر یک ما شما میشناسیم. باور کنید وقتی که من برای دوستان کارت دعوت روان کردم، یک دو سطر هم برشان بیشتر کردم که ما میخواهیم که از جان عنایت هم نیکوداش داشته باشیم از کارشان. اینقدر اونا مرا تشویق کردن، اینقدر محبت کردن، اینقدر خوشحال شدم که هر کس گفت که بسیار زیاد کار خوب کردن. گرچه این محفل برای نیکوداشت کارها و زحمات خانم عنایت بسیار کم و کوچک است، ولی ارادت قلبی بسیار زیاد بزرگ است و ما یقین دارم که از هر یک شما هم همینطور است. بنابراین از خانم عنایت خواهش میکنیم که تشریف بیارن که میمانا منتظرشون هستند. بعد از اونا و برنامه خودم رسما ما باز میکنم. مرا اندر می شکند و من دایره به دست آسی به دور خویش می رقصم تا فراموش کنم لحظه اوج درد را و استوار بمانم بر پا. از سمیر جان خواهش میکنیم که تشریف بیارید. چون عزیزه جان بسیار دوست دارن، ارادت دارن و حضرت بیدل شاعر آینه ها فقط یک بیت تا که چیزی که برشان در نظر گرفته برسه میخوانم. صبح کشور میوان یا سمن بهار هستیم، بوی ناز می آید، بوی ناز می آید، جلوگاه یار هستیم. هر وقت سرشان صدا کنیم نگفتن. تشکر میکنیم. با حال از مرد بزرگوار میلاد جان شریف رئیس اتحادیه انجمن فرهنگی افغان دنمارک گلخوشه‌ها، دکلماتور محبوب دیگه من زیاد واژه‌ای بلد نیستم، واژه کم میارم در توصیفشان که همه عمیق قدردانی‌ها و بزرگداشت‌ها و نیکوداشت‌ها از برکت تدبیر و
فعالیت و کوشش تلاش اونا هستند. ما در یک گروهی که یک جا با هم کار میکنیم، خوشبختانه که در رأس خود ایشان داریم. با تشکر از ایشان که بسیار با مشکلات تشریف آوردن، با مشکلاتی که داشتن. از گلبانی نازنینشان نجیبه جان سخیزاده بسیار زیاد تشکر میکنیم که با وجودی که مشکل هم بر خانواده پیش آمده بود، ولی گفت شما راحت باشین که من رئیس را براتون روان میکنم. از همین جا برشان سلام میفرستم و لطفاً به افتخارشان کف بزنیم. خواهش میکنیم که توفیق ناچیز اتحادیه سراسری افغان دلمار گلخوشه ها را بر بانوی بزرگوار عزیزه جان عنایت اهدا بکنم. با اجازه باشه اینا جاده دامی وقت تشکر میکنیم میلاد جان از شما. با حال از سایله جان زحمت مسئول شورای سراسری زنان افغان در هلند خواهش میکنیم توفیق که برای از جان ترتیب کردن اهدا میکنیم. خانم ها و آقایان نهایت عزیز و گرامی، افتخار دارم در این محفل که به خاطر تقدیر از بانوی فریخته عزیزه جان عنایت، شاعر و نویسنده توانای کشور ما برگزار شده. از طرف شورای سراسری زنای افغانستان تشکرات عمیق خود از دستاندرکاران این محفل ابراز بدارم و همچنان در مورد عزیزه جان هر چقدر بگوییم کم است، برای که عزیزه جان یک شاعر است که دردهای مردم ما را انعکاس میدن در لابلای شعرهای خودشان، شعرهای وطنی میگن و همچنان کتابهایی که نوشته کردن. ما تمام مردم افغانستان و خصوصا زنای افغانستان برشان افتخار میکنیم. تشکر از اینکه ما دیگه گفتنی ندارم و همچنان یک سپاسنامه از طرف شورای خود به محترم میلاد شریف که اونام همین محفل تدارک دیدن برشان اهدا میکنیم. که میبینیم که خوشبخت هستیم که مردای ما از تمام زنایی که پیش قدم هستند حمایت میکنن و این قابل قدر است. تشکر از شما. فتوله جان مقتدر که خودشان گل هستن، گل فتوله جان مقتدر باید بگوییم شاعر فرهیخته و شیرین زبان که ما همقدر دکلمایی که داشتیم، همقدر خوانشایی که داشتیم، ولی یک بار که یک شعر کوتاهشان خواندم واقعا گلونم پر شده بود. تشکر میکنیم. شکریه جان.
تشکر میکنم. رضا جان بسیار زیاد تشکر. از سیده جان طلو مسئول انجمن همبستگی زنان افغان شهر اندوان خواهش میکنیم که تشریف بیارید. دوستان عزیز، در قدم اول ما از فوزیه جان مدرا بسیار زیاد تشکر میکنیم که ما شما را به خاطر این بانوی با قدر و با عزت دور هم جمع کردن. و حال در مورد عزیزه جان عنایت، چون من میخوایم که چیزی که نشته بگوییم اونطور گفته نخواد بتانم، خواستم نشته کنم و از این نشته خود بخوانم بر شما. دوستای عزیز، در سرزمین باستانی و مردخیز افغانستان بهترین نخبگان، دانشمندان، نویسندگان، محققان، شاعران در عرصه‌های ادب شناسی، باستان شناسی، زیبا شناسی، زبان شناسی، ژورنالیسم، سیاست، تاریخ و غیره قد برافراشته و مشعل خدمتگزاری را در عرصه مسائل علمی، فرهنگی و ادبیات کشور ما افغان فروزان نگه داشتند و فروغ را در زمینه‌های فوق الذکر برمغان آوردند که کارنامه‌هایشان قابل قدر و ستایش است. اکنون سخن در مورد یکی از شیراهای فرهنگی سرفراز و سخنسرای شعر و ادب زباندری عزیزه جان عنایت است. این شاعر نازک‌اندیش و شیرین سخن در جمع درخشان ترین ستاره های شعر و ادب ما مشعل پرجلال شعر و ادب را فروزان نگه داشته و رونق بخشیده است. این شاعر پرحوصله، متواضع و ظریف‌اندیش کشور ما محترمه عزیزه عنایت است که دانش، ذکاوت و علاقه فراوان وی را در نویسندگی شعر و ادبیات قابل تمجید است. شاعره گرانمایه در آثار خود تنها از شمع، گل، پروانه و بلبل یاد ننموده، بلکه او شاعر است که احساسات خود را همیشه در مورد وطنش، رنج و مصیبت‌هایی که دامنگیر هموطنانش است نیز ابراز نموده و با تمام وجود آن را لمس و احساس کرده که آن را در سروده‌ها و مقاله‌های خود انعکاس داده است و فعلا هم در دیار غربت در رنج، درد و ناله‌های مردم خود را شریک می‌داند. از نام انجمن همبستگی زنان افغان در اندوان آواد را پس درست نمودیم که خدمتشان را تقدیم می‌کنیم. بسیار تشکر می‌کنم. چون من گپ زدم ناول چیزی که نشته شده اگر میگم بخونم. محترم عزیزه جان عنایت شاعر بنازنده و فرهنگی وارسته و خیال انسان به زبان والاگوهرش نیگینه که شعر و بیان عاطفه است و تاراک ادبیات کشور که ثبت تاریخ کشور میگردد. بار خانم یاسمین همسرگرد سکرتر مسئول نمایش اروپایی زنان افغان تقدیرنامه فکر میکنیم برای عزیزه جان. بسیار زیاد تشکر یاسمین جان. از آدرس نمایش اروپایی زنان افغان تقدیرنامه که آماده شده برای بانوی فرهیخته، برای بانوی فعال، شاعر توانا و گران‌ارج عزیزه جان عنایت تقدیم می‌کنیم. عزیزه جان همه افتخاراتشان برشان مبارک میگیم. از جناب میلاد شریف عزیز خواهش میکنیم که تشریف بیارن، لطفاً به افتخار رئیس عزیز محیط کرد. همچنان بر شما مبارک میگم، تقدیرنامه‌هایتان سلامت باشید.
عزیز، اشتراک همگی شما عزیزانی که از راههای دور مثل ما آمدید و او عزیزانی که از کشور شاهی عالم آمدند. محفل بسیار کوچک با او و سطح نیک با فکر است در فکر از وسط میادرد نشی است. محفل بسان بزرگی یک افغانستان جمع عالم، محفل با بزرگی دنمارک، هلند و افغانستان. امروز ما این عرصه بشر اینجا داریم و افتخار از اون هم شاعر شیرین کلام، استاد سخن بانو عزیزه عنایت عزیز و ایران ارج است. جا داشت که ما امروز بهترین ها را مثالشان می‌دهیم. خانمی که از جای شروع کردن و امروز در جایگاه بسیار بلند و رفیع قرار دارند در جامعه، یعنی جامعه منظور جامعه فرهنگی ما هست. امروز از برکت اینا هست که ما چنین محفل را بسیار صمیمانه با هم یک جا در اشتراک گذاشتیم. دوستان گرامی و فرزانگان هنر، ادب و فرهنگ گنامند کشور ما در غربت، ارادت من و همه اعضا و رهبری اتحادیه افغان دنمارک گلخوشه ها را با همه صمیمیت آن پذیرا شده و از حضور گرمتان در محفل قدردانی و از کارکردهای ادبی فرهنگی بانوی افتخار آفرین ما در غربت بانو عزیزه عنایت معزز اشتراک نموده ابراز تشکر و سپاسگزاری می‌کنم. قبل بر اینکه روی موضوع محفل امروزی بپردازم لازم می‌بینم تا نکات را خدمت شما معززین و عرض برسانم. شعر در لغت به معنی دانش و فهم و ادراک است که جامع، سرود، سخن و چکامنیز خوانده شده است و در تعریف آن گفته شده شعر کلام است موضوع و موقفی که دارای معنی باشد. از روزی که انسان شعر را شناخته است آن را ملازم وزن یافته و آهنگ و وزن شعر او را محصور و مفتون خویش ساخته است. به همین جهت ارسطو نخستین کس است که رساله درباره شعر از او در دست است که شعر را در مقابل نثر قرار می‌دهد و از شعر سخن موزون را اراده می‌کند. شعر سخن است خیال انگیز که از افعال موزون و متصابی ساخته شده است. نخستین نکته‌ای که درباره زبان شعر گفت این است که در آن لفظ و دو اعتبار در کار است، یکی به اعتبار دلالت بر معنی و دیگر به اعتبار صورت و حقیقت خاص آن. شاعر به صورت الفاظ به اعتنا نیست. هر کلمه نزد او چهره‌ای را دارد، درست مانند چهره انسان‌ها، یکی سرد و خوش، یکی گیرینده و دلنشین، یکی نرم و دلاویز، دیگر تند و خشم‌انگیز. زبان شعر را خود شاعر می‌سازد. در عالم شعر سکه ها را خود شاعر رواج می‌دهد. آزادی و اختیار شاعر در انتخاب الفاظ و او مجال می‌دهد که کلمات را نه همان برای بیان معنی بلکه از نظر صورت‌جویی برگزیند و به طریق خاص مرتب کند و در ترکیب کلام شاعر می‌تواند از عادت جاری گیرد. زبان شعر زبان کارکرده و دقیق و صیقل یافته است که در آن عیج، سلطنت‌داری و مسامحه روان است. شعر خوب یعنی احساسات موزون که از دماغ پرهیجان و از روی اخلاق عالی‌تر برخواسته باشد. لغت، اصطلاحات، حسن ترکیب، وزن و قافیه، صحت یا سقم، قواعد و مقررات نظم هیچ کدام در خوبی و بدی شعر نمی‌تواند حاکم و قاضی واقع شوند. هرچه هیجان و اخلاق گوینده در موقع گفتن یک شعر یا سخن یا ساختن یک غزل قوی‌تر و نزدیک‌تر باشد، آن شعر بهتر و خوبتر خواهد بود. شعر از جهت کلام بودنش نیازمند به این است که بتواند در اجتماع انسانی تاثیرگذار باشد و با صنعتکاری‌های از حدود حرف‌های عادی
خارج بشه. شعر از جهت شاعر نقاش زبردست است که خوبی ها و بدی ها را مجسم می نماید و مناظر جامعه خود را با بهترین طرز بیان می نماید. شاعر با سرودن اشعار نقص و با انتخاب معانی لطیف و بدیع توجه همه را به خویش معطوف می سازد. شاعر با الهام خدایی و با توجه به عقاید یا سیر در آفاق و انفاس برای ما سخن می‌راند و گمگشتگان وادی ضلالت و بیخبری را به صوب صواب و حقیقت راهنمایی و رهبری می‌کند که مقامشان بالا و بالاست. شاعر باید اهل مطالعه تحقیق و واقع‌بین باشد. درباره چیزی که می‌سراید و می‌نگارد با بصیرت کامل عمل کرده، نه از روی اتکا به عادت و سنت و مسموعات و سخنش را بر اساس واقعات همان جامعه استوار سازد. آنچه حقیقت حکم می‌کند بنویسد. شاعر پاکدل و خیراندیش همواره دریچه‌های روشن از سعادت بشری را برای مردم می‌کشد. آزادگی را پیشه خود می‌سازد، از فریب و ریا می‌گریزد، خود می‌سوزد تا راه رستگاری دیگران را تابناک سازد. شاعر خوب هرگز شهرت و ثروت را غایت مراد خود نمی‌داند. شعر معجزه عجیب است. از همه احساس و عواطف درونی شاعر برداشتن ره می جوید و آنگاه شاهین بلند پرواز می شود و بر پله‌های بلند احساس آنه که خواننده و شنونده‌اش می نشیند. فیلم‌های بزرگی درباره زندگی دانشمندان و هنرمندان ساخته می شود، اما کم پیش می آید شاعر آن موضوع فیلمی باشد، ولی همت بلند و قلم توانای آنان همیشه خالق بهترین فراورده‌ها بوده و است. و اما در مورد کتاب‌های بانو عزیزه عنایت، شاعر معاصر و بیدرشناس کشور، گاهی اتفاق می‌افتد که محتوای کتاب به خاطر ظاهر نامناسب آن محجوب واقع می‌شود، ولی کتاب‌های بانو عزیزه عنایت معزز پر از محتوای قوی است و هم از ظاهر زیبا و مناسب برخوردار است. اگر به بررسی و تحلیل عناصر بنیادین مجموعه‌های بانو عزیزه عنایت پرداخته شود، عناصر چون اسلوب بیان، هنرمندانه نشانه‌های سبک شناسی، تصویرپردازی، مجاز، کنایه، تشبیه و استعاره را با هم از زیبایی‌هایش می‌توان درک شد و یافت. اتحادیه فرهنگی افغان دنمارک پرگوشه‌ها بدین وسیله اندیشه بالا و همت بلند و سلوک‌داری بانو عزیزه عنایت گران‌ارج را در راه حفظ فرهنگ زرین کشور و ترویج زبان، یعنی زبان زیبای بیان، پاس می‌دارد و نگارش مجموعه‌های زیبای شیری و مقالات گرانمایه‌شان را ضمن موافقت‌های درخشان تبریک و تهنیت عرض می‌دارد. بانوی معزز عزیزه عنایت، امید است در پرتو اندیشه بالا و بزرگتان همواره منصور و استوار باشید. با درودهای قلبی میلاد شریف، مؤسس اتحادیه افغان دنمارک گلخوشه‌ها، 10 آگوست 2011، کشور شاهی عالم. تشکر میکنیم از مینا جان از صحبت زیبایشان، از پیام اتحادیه گلخوشه‌ها. همین نامش کافی است، دیگه توصیف کار ندارم. و حال چقدر زیباست که بعد از این پیام یک شعر بسیار مقبول با آواز میلاد جان بشنویم. هر کس میخواهد که شعر با آوازشان بشنوه لطفاً یک کف برشان. از بانو عنایت عزیز ما تقریبا 19 جلد کتاب داریم. خب از را برای همه کتاب‌هایشان غزل زیبایی را انتخاب کردیم و اون را توفیق‌گویا از نام خود خدمتشان تقدیم می‌کنم. امیدوار هستم مورد پذیرش شما و بانو عنایت عزیز قرار بگیرد. عنوان غزلشان هست نغمه نای. صبحدم با باد صبا عطر فشان می‌آید. صبحدم باد صبا عطر فشان می‌آید. بوی گل، بوی چمن، فرحت جان می‌آید. نرگس از مستی چشمش نگران ساخته باغ. نرگس از مستی چشمش نگران ساخته باغ. بلبل از نگهت گل چهچه زنو می‌پاید.
سر با قامت موزون و برن می بالد، سبز خط می کشد و لاله عیان می آید. ابر ریزد گوهر روی زمین سبز کند، شبنم از باغن صبح جلوه کنان می آید. نوبهار است و طرب هلهله برپا کرده، نوبت بزم گل ساقی جان می آید. هر طرف هم همه عشق در این انداز است، هر طرف هم همه عشق در این انداز است. نغمه نای خوش از سوی شبان می آید. دل دهد مژده عزیزه که در این فصل سرود، دل دهد مژده عزیزه که در این فصل سرود، یار چون نکهت گل بر درمان می آید. تشکر میکنیم، خواهش میکنیم از این شعر مقبول. تفاوت بین انسانی که همین اکنون هستید و کسی که قرار است 5 سال بعد باشید در مردمی است که در این مدت با آن معاشرت داشتید و یا کتاب‌هایی است که در این زمان مطالعه کردید. چیزی باز سروده ای را از یکی از مجموعه شیری بانو عزیزه عنایت و صدای زیبای شاعر فرهیخته خانم شفیقی صدرش. سلام گرم و صمیمانه خود در خدمت تمام دوستان و عزیزایی که اینجا تشریف آوردن تقدیم می‌دارم و همه را خوش آمد میگم. و بعدا یک پارچه غزل از عزیزه جان عنایت میخوایم که بخوانم بر شما. غزل است حدیث. بی تو ای آفتاب بتابانم، بی تو سردم چو قطره بارانم، بی تو در کوچه های پرخم عشق راه گم کرده زار و حیرانم. با تو همچون نسیم صبح بهار تازه از نکهت گلستانم. ای که در باغ سبز رویایم، ای که در باغ سبز رویایم، با تو همچون شکوفه خندانم. بی تو در تار و پود هستی من میدود خون، میدود خون یأس ای جانم. بی تو در تار و پود هستی من میدود خون یأس ای جانم. عشق دارد عزیزه درد و فراق، قصه‌اش عاشقانه میخوانم. تشکر. یک شعر مقبوله و یک صدای مقبوله با یک احساس و خوب شکل خجان برخواندن از شما سزید. تشکر. خب دوستای عزیز، اکنون نوبت آمده بر صحبت‌های ارزشمند جناب صمد کارمند به افتخار شد. عرض ادب و احترام دارم. اصلا وقتی که دعوت این محفل با شکوه به دست آوردم نمیتونستم احساس خود با شما عزیزا شریک نکنم، ولی که همیشه قلبم به این میتپید که ما در غربت از اونهایی یاد کنیم که افتخار ادبیات زبان فارسی هست، اونهایی یاد کنیم که افتخار ادبیات نه تنها افغانستان بلکه منطقه است. امروز ما جمع شدیم که از بانی گرانقدر عزیزه جان عنایت که برای من بسیار محترم هستند و بسیار گرانقدر هستند، شاعر شیرین کلام، کسی که در لابلای اشعارشون همه چیز خوبی ها را آدم میتونه پیدا بکنه، امروز از اون ما تقدیم میکنیم. متاسفانه ما از کشوری نمایندگی میکنیم که
در اونجا با تأسف زنده خوب و مرده بد نداریم. ما هر باری که عزیزا بزرگای خود وقتی که دست میتیم باز به این میپردازیم که از افتخاراتش طور یاد میکنیم که آدم گاهی او را ایتو فکر میکنه که اینقدر انسانهای بزرگی که ما با خود داشتیم چرا وقتی که زنده بودن از نام یاد نکردیم. شما امروز ببینید که ما دکتر جاوید که خود نداریم، امروز اکرم عثمان ما با خود نداریم، امروز لیلای صراحت روشنی را با خود نداریم و امروز دعاهای دیگه را جلال نورانی را با خود نداریم. اونهایی که وقتی که زنده بودن ما کمتر قدرشان کردیم، اونهایی که وقتی که زنده بودن به ارزش‌های ادبی و فرهنگیشان ما کمتر ارزش گذاشتیم. ساده‌تر بگوییم ما بیگانه پرست بودیم تا از خود پرست. اونهایی که از سرزمین خود ما سر بلند کرده بودن و اونهایی که سر بلند کردن کمتر احترام کرد. به این خاطر با این احساس بلند من خواستم که این فاصله طولانی را طی بکنم و بانو میترای عزیز گفتن که اینجا کمیت کمتر است، ولی من فکر میکنم که نه، ما با کمیت کمتر کیفیت بسیار بلند در بیرون مرزی به نمایش میگذاریم و میخواهیم بگوییم که اونهایی که افتخار ادبیات ما هستند ما از اونها قدردانی میکنیم. بدون شک در تاریخ معاصر افغانستان عزیزه عنایت با فکر میکنم با 8 یا 9 مجموعه شعریشان که چاپ شده جایگاه بلند خود در ادبیات ما داره. اگر ما در غربت از عنایت میکنیم در حقیقت ما بر نسل نو میخواهیم بگوییم که جوانا شما بیاموزین از کسایی که ما داریم افتخار است. بسیار خوش میشم که ما در یک تالار از استاد بزرگوار واصف باختری یاد کنیم. بسیار خوش میشم که در این تالار از اونایی یاد بکنیم که سالهای سال بر ما سرودن و امروز در بستر مریضی هستند. اونهایی که قلبشان به خاطر افغانستان، به خاطر ادبیات ما، به خاطر فرهنگ ما همیشه تپیده و امروز ما وظیفه و رسالت خود داریم که از اونها یاد بکنیم. خوشبختانه ما در بیرون مرز داریم کانونهای ادبی و فرهنگی که چنین ابتکارات باشکوه انجام میدن. گلخوشه ها تحت ریاست میلاد عزیز، انسان با خرد، با فرهنگ، با ادب و تیم همکاریشان خصوص بانوی گرانقدر بانو میترای عزیز امروز نشان دادن که ما دیگه اون فرهنگ نداریم که وقتی که خدا نخواسته کسی را دست دادیم باز او وقت از اون قهرمان جور بکنیم. من با یاد دارم 2 سال پیش وقتی که ما محیب بارش را دست دادیم ما متوجه شدیم در فیسبوک یک قهرمان از او ساختن، ولی 2-3 ماه بعد ما دیگه محیب بارش را فراموش کردیم، خانواده‌اش فراموش کردیم، شعرش فراموش کردیم و خودش فراموش کردیم. به این خاطر ما پیشنهاد میکنم که به این کیره به مثابه یک عنعنه بزرگ تبدیل بکنیم. نه تنها در عالم، در آلمان، در شهرهای مختلف بیرون مرزی ما از چهره‌های بارز ادبیات خود یاد بکنیم به 2 دلیل. یکی که ما قدردانی میکنیم از اینا که سالهای سال زحمت کشیدن، رنج قبول کردن و برای ما احساس خود در قالب شعر آوردن. اونهایی که شعر میسرن میفهمند که شعر سرودن کار ساده، کار هر کس نیست. پس قدر کردن از اینا کار بزرگ است. و حرف دومی که چرا ما این کار بکنیم به خاطر اینکه برای جوانان بگوییم که ما اینطور گنجینه ها داریم و شما راه از اینا را تعقیب بکنیم. ما باید 30 سال بعد یک عزیزه عنایت نه که باید 50 عزیزه عنایت، 100 عزیزه عنایت در بیرون مرزی و در درون افغانستان داشته باشیم. افتخار به چنین چهره‌هایی که سرودن، احساسشان با ما شریک کردن، قلب ما را نوازش دادن، روح ما را نوازش دادن و ما را به این عادت دادن که از سخنان و اشعار اینا بیاموزیم و خوب صحبت بکنیم یا از گنجینه های از استفاده بکنیم. خوشبخت هستم که ما در تلویزیون دریچه بهار از جان عنایت دوبار به معرفی گرفتیم که بانی عزیز زرمنه جان ولی
بنده ما رو صحبت مفصل خود کردن. بازم من سپاسگزار هستم از دوستایی که این کار بزرگ انجام دادن و سپاسگزار هستم از دوستایی که رنگ کشیدن، زحمت کشیدن تا این تشریف آوردن از مسافه های دور، به خاطر از اینکه ما قدردانی بکنیم از یک بانوی فریخته، از یک شاعر شیرین کلام، از یک خانمی که با تمام وجود، با تمام احساس برای وطن خود، برای مردم خود، برای جوانان، برای زنان سروده و میزند. وقتی که ما از چنین شاعرها یاد میکنم، واقعا دلم میتپه به خاطر او زنها و مردها و جوانایی که در درون افغانستان هستند. بسیار بی آلایشانه است، شعر میگن، برای ادبیات ما خدمت میکنن، برای فرهنگ ما خدمت میکنن، ولی بدبختانه که هر روز زندگی از ما در خطر است، هر روز در مصیبت، در جنگ، در انتحار است. آرزومند از این هستم که ما محافلش با شکوه‌تر از این در درون افغانستان داشته باشیم، در ولایت‌های افغانستان داشته باشیم، قدردانی بکنیم از اون جوانها، از اون خانم‌ها، از اون مردهایی که با تمام احساس شعر میگن و در مقابل انتحار، انفجار و نفرت و خشونت هیچ وقت سر تسلیم فرو نمی‌کنن. افتخار به زنان افغانستان، افتخار به مردان افغانستان، اونهایی که قلبشان بدون تعصب، بدون کینه، بدون عقده و بدون امراض که امروز کم کم دامنگیر یک تا روشن فکرای ما شدن، بر افغانستان می‌سراید و قلبشان به خاطر افغانستان باز هست و افغانستان میخوان زنده نگاه کنند. و هر یک شما طول عمر سعادت میخوایم. اگر 5 دقیقه زیادتر صحبت کرده باشیم ببخشید، ولی احساسی که داشتم و دینی که داشتم در مقابل بانی گرانقدر عزیزه جان عنایت خواستم امور ادا بکنم، برشان سر تعظیم میکنم و آرزومند هستم که ما در سالهای دیگه که 100 سال برشان عمر میخوایم، ما 8 گنجینه از اینا نه، دهها گنجینه دیگه داشته باشیم و در کنار از اینا همونطور که یک آموزگار خوب هستن، جوانای دیگه ما رشد بکنن و کتاب‌ها و آثار بزرگی از برای ادبیات و زبان فارسی، زبان پشتو و سایر زبان‌های رسمی افغانستان و غیر رسمی افغانستان داشته باشیم. و هر یک شما طول عمر سعادت می‌خوایم. بگذار زبانتان همیشه پرخنده باشه، بگذار قلبتان پر از عشق باشه، بگذار در خانواده هر کدام شما محبت، صمیمیت، دوستی و تمام خوبی‌هایی که زندگی که آرزو دارین وجود داشته باشه. بعد یک بار دیگر تشکر از گلخوشه‌ها، از دعوتشان و از عزیزانی که زحمت کشیدن محفل این روز برپا کردن. تشکر شما. تشکر میکنم آقای کارمند عزیز، زحمت کشیدین و علیه خوب صحبت کردین که ما یاد ما رفت که چند دقیقه بود، اگر همه قدر دیگه هم صحبت میکنین بازم بر ما قابل ارزید بود که بر ما پذیرفتنی بود. راستی صحبتاشون بسیار شیرین بود و تشکر میکنیم از ایشان. شب در سکوت و خامه به دستم شتاب داشت، شب در سکوت و خامه به دستم شتاب داشت، گویا ز شوق واژه و خود پیش تاب داشت. چیزی با سروده ناب از بانو عزیزه عنایت را که چی خوب هم است که به صدای شاعر جوان و شیرین سخن سمیرا جان پوپلزی بشنویم که سمیرا جان پوپلزی میتونیم برشان بگوییم که دکلمه‌های بسیار زیبایی هم دارن و سروده‌های زیبایی هم دارن، ولی لطف کردن در برنامه امروز یکی از سروده‌های بانو عنایت و خوانش میگیرن. با عرض سلام حضور عزیزان فریخته، خرسندم که امشب در جمع شما عزیزان قرار دارم و با استفاده از فرصت از اتحادیه افغان در گلخوشه‌ها سپاسگزاری میکنم که این محفل زیبا را جهت اجرگزاری از کارکردهای ادبی شاعر معزز بانو عزیزه عنایت برنامه‌گذاری نمودند و بر این مناسبت غزل از بانو عنایت را حضور شما پیشکش میکنم. شب در سکوت و خواب به دستم شتاب داشت، گویا ز شوق واژه به خود پیچ و تاب داشت.
تا می نوشت رمز محبت به سوز دل. دل در درون سینه شرار و تضاد داشت. از پشت پنجره به تماشای شب شدم. از پشت پنجره به تماشای شب شدم. دیدم ز ابر ماه بر رویش نقاب داشت. باران به شیشه می زد و مستانه می فتید. باران به شیشه می زد و مستانه می فتید. مستی ز ابر سرکش و یا از شراب داشت. تون باد شب ز هر سو شتابنده می رسید. آن در غریب آمدنش ام و تاب داشت. دیدم به دست باد گل پرپر خزان. دیدم به دست باد گل پرپر خزان. بر لب شکایت ز فلک بی حساب داشت. دیشب حزیزه تا سحرم با نوا و درد. چشمم هوای گریه و دوری ز خواب داشت. تشکر میکنم. با حال جا داره که از حضور نازنین و پررنگ و مهربان معلم مشعل ترنم خانم پرستوی عزیز کف بزنید لطفاً برشون. میخوایم استقبالتون کنیم. خوش آمدید. سلامت باشید. خوش آمدید. فقط یک عزیزان به سلام عرض میکنم. خوش آمدید میگم اتانم. خوشحال هستم که باز زمینه مساعد شد که یک بار دیگه با بسیمتان از نزدیک ببینیم اتان با خاطره های زیاد از پیش داریم. بفرمایید. ما یک بار استاده بودیم. به حضور شاعرای عزیز بخصم خود شما خواهیم عزیزه جان عزیز و گرامی، بانوی نامدار کشور، بانویی که واقعا کتابش بلرزه می‌آورد. و وقتی که اشعارش مطالعه کردم واقعا علاقه‌مند شدم برشان، چون من زندگی خود جز کتابی چیز در خانه خود ندارم. دکتر صاحب بگم وقتی می خانه می‌بینه که خانه خالی است ولی از کتاب پر است. دوستا رو می‌خوانم. کتاب انسان بسیار مبرا می‌سازد. براستی ها انسان هدایت می‌کنه. مثلا اگر شعر شاعر آدم بخونه با احساسات عمیق‌تر میره. از اون سبب برای خانم عزیزه احترام دارم و دوستشان دارم و میگم که تنت به ناز طبیبان نیازمند مباد. عزیزایی که تشریف آوردن و ما هم به اصطلاح یک نفر گفتن که کجا میری؟ گفت آدرس گم کردی؟ گفت گم نکردیم. گفت بخی سرگردان هستیم که کجا برم. ما که در چی یک جمع حضور عزیزای نازنین آمدیم. قربانتان به یک خانم فریخته سرتزین فرود میرم و آرزو میکنم که از کتابشان از شعرهایی که من انتخاب کردیم ان شاء الله به زودی مقصد شعر کودک ان شاء الله بر شما میخوانم. از شما تشکر میکنم. از بانوی نازنین دوست بسیار عزیز و دوست دوران نوجوانی، دوران مجردی، خانم پرستو مشعل ترنم تشکر میکنیم و واقعا ثابت ساختن که عزیزه جان عنایت دوست داشتن. عزیزه جان گفتن که خانم پرستو تشریف میارن، من گفتم الان چی میدانم. خب من گفتم که یعنی شاید مسئولیت داشته باشی دوستا بیونیشان و ما هم از نزدیک تشکر کنیم. مهربانیشان شنیده بودیم و امروز اولا دیدیم. یا فیلم‌های ریختگان عزیز ریختگان عزیز اینجا از نام همه شروع‌های زنان خانم یاسمین افسنگر صحبت کردن. معاون همایش اروپایی زنان بانو مشعل ترنم ملکی آواز افغانستان خانم پرستو صحبت کردن. من فقط میخوایم احساسات خود ابراز احساسات کنم، تقدیمتان بکنم
و یک بار دیگه به خانم عزیزه عنایت دوست بسیار خوب ما، خانم متحد شاعر شیرین کلام و شیرین زبان ما، عضو هیئت مدیره همایش اروپایی زنای افغانستان، روزشان گرامی باد بگویم و واقعا از قریهشان، از سخن شیرینشان، از کلامشان، از فعالیت‌های فرهنگیشان قدردانی بکنیم. عزیزا وقتی من به حالت خود فکر میکنم به حال افغان‌های خارج مرز، بار واقعا با تأسف و این میاندیشم که نشه فرهنگ ما، زبان ما، ادبیات ما دچار نابودی، دستخوش نابودی باشه. نسل جدید ما و زبانهای اروپایی صحبت میکنن. اون نسلی که فعلا در افغانستان است و من تازه از افغانستان آمدم، اونا را دیدم اکثرا پشت یک لقمه نان گم هستند. فرهنگ و تعلیم و تربیه و تحصیل همه گم شده، نیمتوتیا شده و به کوی پاک رفته. گاهی که بین خود صحبت میکنیم و صحبت افغانهای خود میشنوم، اینا فعلا بعضا با تعصب سر از این صحبت میکنن که کی به کدام زبان صحبت میکنه، ولی با تعصب فراموش کردن که ما و فرهنگ ما، همه زبانهای ما دچار نابودی و دچار خطر است. و او خاطر وقتی ما کانونهای فرهنگی مثل گلخوشها، بانوی عزیز، خانم فوزیه میترا و آقای میلاد دست بر چنین ابتکار زدن، میره یک گام فوق‌العاده بزرگ فرهنگی میدانم و خیلی ازش استقبال میکنیم. باید از این نهاد ارزشمند هر گونه پشتیبانی صورت میگیره. همه نهادهای اجتماعی، همه ما دست به کار شیم تا این نهاد نو سر بلند کرده واقعا به بلوغ برسه، به قوت برسه. و در این حال اجازه بدین که به عزیزه جان گرامی و شاعر متعهد ما و انسان بسیار ارزشمند به همه ما و شما طول عمر، صحت و سلامت و زبان رساتر و بیان زیباتر آرزو بکنیم. شما خوش باشید. همه شما را سلام و احترام دوباره تقدیم میکنم. خوش و آرام باشین، شام خوش داشته باشین. مصرف یقینا نشدین برای اینکه بر من بسیار یک مجلس شیرین و دلچسب صحبت‌های شما. حالا خب از یک پارچه آهنگ بشنویم اگر موافق باشین. زاهد رسا براتون میخونه، ببینین چی رسا میخونه. اجازه بدید که یک دو کلمه حرف بزنم تا که مسائل موسیقی آماده میشن. عزیزه جان عنایت را من واقعا که از اشعارشان یافتم و از اشعارشان وارد شناختم. قصه جالبی است که کتابی ازشان یک مجموعه را دریافت کردم. خواستم که یک شعر بخوانم، عجله داشتم، گفتم باز متوقع باشم بار دیگر. گرد 15 و 20 شعر رسید، چون من نتونستم که کتاب فصل پبلیک بگذارم و نتونستم کتاب بسته بخونم. اینقدر زیبا بود که من واقعا که مثال جذب ساخت و مجموعه شعر از شدم. بعدش در مورد گلخوشه ها بگویم. شنیده بودم، بار اول است که من امشب گلخوشه ها را دیدم و حتی بویش در مشام آمد. اینقدر مردم های مقبول، زیبا و جمع بسیار خوبه که واقعا که خاطر انگیز خواهد بود برای من انشاءالله. و برای خودتون یک چکچک محکم بکنید که حداقل ببینید که هستی نیستی. امشب دو مشکل پیدا میشه برای کسایی که اینجا آهنگ میخونن. من خب نرمند نیستم، نرمندای ما یک مشکل اول است که شاعرها شش هستن. آدم باید زیاد توجه بکنه که مقبولی های شعر ادا بکنه، در غیر از اون باز انتقاد میشه. از دیگر طرف بانوی آواز نام خدا مشعل ترنم خانم پرستو اینجا ششتن که آدم از نگاه سرولای وقت هم میشه. شعر هم از دست میره و سرولای هم از دست میره.
زنده باشین. تشکر، لطف دارید. شما افتخار ما هستید. زنده باشین شما. آهنگای بسیار دوست داشتنی خودم است از مرحوم ساربان، خدا جنتا نصیبش باشد، و آستایش یک اشعار از جان عنایت انتخاب کردیم به نام تمنا بوده باشد. تمنا یک چند آستایی را انتخاب کردیم. خدا کنه که بدون اجازهش انتخاب کردیم که بعدشان نبید. پروازی رو یادارم امشب که سیری تا سوری یادارم امشب با خلوتگاه آرام شب خود شنوایی است. اگر شنوندار نشنوند باز فضای موسیقی چی میشه خراب میشه. امیدوار هستم. سلام کنم. هری پروازی رو یادارم امشب که سیری تا سوری یادارم امشب من
همیشه